تا حالا فکر کردید چرا وقتی عطسه می‌کنید نمیتونید چشم‌هاتون رو باز نگه دارید؟ اگه تلاش کنید ممکنه فکر کنید که به اندازه کافی قوی نیستید، ولی واقعیتش کاملا متفاوت و خیلی جالبه. وقتی عطسه می‌کنید بدن شما یک مکانیزم خیلی پیشرفته رو فعال می‌کنه که شامل انقباض عضلات، فشار زیاد و حتی کلی اتفاق در مغز هست. بسته شدن چشم‌ها یکی از این واکنش‌های غیر ارادیه که اسمش رفلکس حفاظتی است. بدن داره از چشم‌هاتون محافظت می‌کنه تا فشار ناشی از عطسه آسیبی بهشون نرسونه. جالبتر این که عطسه با سرعتی نزدیک به 160 کیلومتر در ساعت انجام میشه. پس هر بار که عطسه میکنید در واقع یه تورنادوی کوچک رو در بدن خودتون تجربه میکنید. حالا بگید آخرین باری که عطسه کردید چند تا عطسه پشت سر هم زدید؟